ساخت یک بندر جدید ترانزیتی بین افغانستان و ترکمنستان. این بندر با معیارهای بین‌المللی برای واردات و صادرات اقلام افغانستان به اروپا ساخته می شود. با شرکت‌ها صحبت میشه تا این مسیر ساختن مسیر. ذبیح الله مجاهد گفته کار عملی این بندر به زودی آغاز می شود. و بازدید وزیر اقوام و قبایل از محل ساخت این بندر تجارتی در ولایت بادغیس. یک مسیر جدید را هم زیر پلان گفتم که با کشور ترکمنستان داشته باشم در بالامرغاب. سخنگوی امارت اسلامی از ساخت یک گذرگاه ترانزیتی جدید میان افغانستان و ترکمنستان در ولسوالی بالامرغاب ولایت بادغیس خبر می‌دهد. سریزی کار جریان داره، هزینه آن انشاءالله تعیین شده، با شرکت‌ها صحبت میشه تا این مسیر ساختن مسیر. با نقل از رسانه‌های افغانستان، ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی گفته است که این مسیر ترانزیتی جدید به هدف به میان آمدن سهولت‌های بیشتر در زمینه صادرات کالاهای تجارتی افغانستان به کشورهای اروپایی و واردات و همچنین کالاهای ترانزیتی ایجاد می‌گردد. بر بنیاد گفته‌های سخنگوی امارت اسلامی، هزینه ساخت این مسیر مشخص شده است و تلاش‌ها برای عملی سازی این پروژه جریان دارد. با شرکت‌ها صحبت می‌شود تا در زمینه ساخت و ساز این مسیر قرارداد امضا کنند و بالایش کار عملی را آغاز کنند. افغانستان می‌تواند با تکمیل شدن این بندر کالاهای تجارتی خود را با معیارهای بین‌المللی بسته‌بندی و به بازارهای اروپا صادر کند. این بندر با وسایل و معیارهای جهانی ساخته می‌شود تا باعث ایجاد سهولت‌های بیشتر برای تاجران افغان شود، هم از نگاه واردات و هم از نگاه صادرات. با این حال وزارت سرحدات و اقوام و قبایل میگوید که سرپرست این وزارت بر بنیاد دستور رهبر امارت اسلامی بخش‌های این گذرگاه را در بالامرغاب از نزدیک بررسی کرده و خواسته های مردم محل را نیز در این باره گردآوری کرده است. بررسی تر سره کړه او د دې بررسی او د خلکو غوښتنې له نږدې واورېدې. حمدالله فطرت سخنگوی سرحدات اقوام و قبایل گفته است که گزارش سفر سرپرست این وزارت به زودی به رهبری امارت اسلامی ارائه خواهد شد. آقای فطرت گفته است آقای نوری و هیئت همراهش ساحه را از نزدیک دیدن و بررسی کردند، همچنان خواسته های مردم را از نزدیک شنیدن و گزارش را به مقام امارت اسلامی شریک می کنند. همچنان اتاق تجارت و سرمایه گذاری ایجاد بندر و گذرگاه ترانزیتی تازه با ترکمنستان را به سود توسعه تجارت و اقتصاد کشور می داند. اما چیزای امارات‌های که وزارت است همونجا باید ساخته شود. بندر باید تاسیسات داشته باشد. محمد یونس مومن معاون اتاق تجارت و سرمایه گذاری گفته است بندری که در بالامرغاب ساخته می شود بهترین بندر خواهد بود با معیارهای جهانی. از آن بندر هم روغن و هم خارد می توانیم وارد کنیم و ما می خواهیم که این بندر مسائل مورد نیاز هرچی زودتر نصب و ساخته شود. امارت اسلامی در حال از ساخت و ساز بنادر جدید با ترکمنستان خبر می دهند که همکنون 2 بندر فعال دیگر در آقینه فاریاب و تورغوندی هرات با ترکمنستان فعال هستند. افزون بر این بندر حیرتان با ازبکستان، شیرخان بندر کندوز و بندر آی خانم تخار با تاجیکستان، بندر اسلام قلعه هرات و بندر زرنج نیمروز با ایران، بندر سیپین بولدک، بندر تورخم و غلام خان در خوست با پاکستان با عنوان بنادر تجارتی کشور نقش مهم در راستای داد و ستد، بازرگانی و ترانزیت بازی می کند. ترکمنستان کشور با بیابان‌های فراخ و گله‌های بیشمار مواشی در شمال و شمال غرب افغانستان 744 کیلومتر مرز مشترک با افغانستان دارد.
بزرگترین چاهای منابع طبیعی به ویژه نفت و گاز در دل ریگستان‌های این کشور مدفون هستند. ترکمنستان با بیش از 5 میلیون نفر کمترین جمعیت کشورها را در بین ممالک آسیای میانه دارد. تأمین روابط فعال سیاسی میان ترکمنستان و افغانستان به 2 دهه اخیر برمیگردد. ترکمنستان پس از استقلالش در سال 1991 میلادی در پی آن شد تا روابط با همسایه‌های خود را گسترش دهد. افغانستان از اولین کشورهایی بود که استقلال ترکمنستان را به رسمیت شناخت. سفر مراد نیازوف که در سال 1985 ریاست حزب کمونیست ترکمنستان را به عهده داشت، پس از استقلال خود ریاست جمهوری مدام عمر این کشور و ترکمنباشی یا بزرگ ترکمنها اعلان کرد خود را. او که تا زمان مرگش در سال 2006 رئیس جمهور این کشور بود، سیاست خارجی ترکمنستان را بی‌طرف مثبت نام نهاد. در سال 1995 همین خط مشی اساس سیاست خارجی این کشور قرار گرفت و ثبت سازمان ملل متحد شد. در سالهای اخیر پس از سرنگونی حکومت جمهوریت در افغانستان، در کنار توافقنامه‌ها در بخش‌های سیاسی و اقتصادی، توافقنامه‌هایی برای گسترش روابط فرهنگی و علمی نیز میان دولت افغانستان و ترکمنستان به امضا رسیده است. بخش عمده روابط میان افغانستان و ترکمنستان را روابط اقتصادی و بازرگانی تشکیل می‌دهد. 2 بندر تورغوندی در هرات و آقینه در ولایت فاریاب گذرگاه‌های کالاهای بازرگانی میان 2 کشور است. شهاب الدین باور مدیر گمرکات آقینه در شمال افغانستان میگوید که از مواد نفتی، ساختمانی و ماشین آلات گرفته تا مواد خوراکی از طریق بندر آقینه وارد افغانستان می شود. با گفته او، محصولات گمرکی به دست آمده از کالاهای وارد شده از ترکمنستان به افغانستان از راه آقینه در 2 سال گذشته 4 میلیارد دلار بوده است. در همین حال مرز آقینه قرار است به زودی صاحب راه آهن نیز شود. این راه آهن به طول 126 کیلومتر قرار است شهر گرگی ترکمنستان را با ولسوالی انخوی افغانستان وصل کند. این خط آهن می تواند افغانستان را به دریای خزر و اروپا وصل کند. اما بر علاوه این که ترکمنستان یک مسیر مهم ترانزیتی کالاهای بازرگانی به افغانستان به شمار می رود، افغانستان وابستگی زیاد به مواد سوختی در ترکمنستان نیز دارد. در حال حاضر برق چندین ولایت افغانستان از ترکمنستان تأمین می شود و مقدار زیاد بنزین و گاز مایع نیز از ترکمنستان به افغانستان صادر می شود.